داشت صیاد سگی تازی پیر، ناتوان و خسته‌جان و گوشه‌گیر. یک سبد جای گرفته خواب بود، قدرتی صیدش نبود، ناتاب بود. کرد شکری صاحبش را هرچی داد، از نصیب خود بیوندی بود شاد. صاحبش گفتا که نادرکار اوست، چون ندارد قدرت سربار اوست. کرد فریاد و ببردش سوی دشت، سگ از این صاحب رفتار شاد گشت. سگ از این رفتار صاحب شاد گشت، تا تواند آخرین خدمت برد، نزد صاحب نان بیمینت خورد. گوشهایش سیخ سوی بانگ تیر، شد بلند آماده دو صیدگیر. تا که آرد باز صید صاحبش، تا که باشد باز صاحب طالبش. شد بلند آواز تیر و او جهی، گفت آوه صید صیادم رهی. تیر صاحب خوب بر من از قضا، او مرا از پای افکند از قضا. خونچکان آمد به پیش پای او، تا به پای او بمالد چشم و رو. در همین ایمان خود جان داد سگ، صاحبش بر مرگ او آورد شک. باری دیگر تیر زد بر سینه‌اش، تیر زد بر دوستی دیرینه‌اش. ماند دشت و ماند ایمان و شک، ماند تیر و ماند انسان و سگ.